دوستای خوبم سلام. امروز میخوام بهتون طرز تهیه یک میگوی سوخاری خوشمزه رو یاد بدم. برای درست کردن این غذای خوشمزه احتیاج داریم به میگو، سیر، پودر سوخاری، تخم مرغ، آرد، نمک و فلفل. میگویی که من استفاده کردم کاملا پاک شده است و حالا فقط باید بهش سیر و نمک و فلفل بزنم و برای 2 ساعت بذارمش توی یخچال. بعد از 2 ساعت که میگوهامون طعمدار شدن، اول توی آرد، بعد تخم مرغ و در آخر توی آرد سوخاری میغلتونیمش. روغن رو میذاریم تا داغ بشه. میگوها رو دونه دونه میندازیم توی روغن و شعله گاز رو کم میکنیم تا خوب مغز پخت بشن. به نظرم سالاد شیرازی با میگو خیلی میچسبه. شما هم میتونید امتحان کنید. اگه دوست داشتید میتونید میگوهاتون رو به سیخ چوبی بزنید و سرو کنید.
میگوی سوخاری شما آماده است. بفرمایید. راستی خوشحال میشم اگه نظراتتون رو برام بنویسید و لایک کنید و کانال منو سابسکرایب کنید.